گاهی بزرگترین مانع مهاجرت یه جوان ایرانی سفارت، پول، مدرک زبان و این چیزا نیست، بلکه نگرانی حل نشده پدر مادرش. خیلی از والدین از روی دلسوزی مدام بدترین سناریوها رو جلوی فرزندشون قرار میدن و میگن اگر نتونی چی، اگر موفق نشی چی، اگر مریض بشی چی، اگر مجبور شی برگردی چی. جواب فامیل رو باید چی بدم و اینها همش اشتباهه. مسئله این نیست که این نگرانی ها بی منطق باشن، نه، مسئله اینه که وقتی مرتب تکرار میشن کم کم ترس والدین تبدیل میشه به تردید فرزند. جوونی که باید برای آیندهش تصمیم بگیره به جای بررسی واقعیت و مدام درگیر احساس گناهه که من شاید دارم اشتباه میکنم، چرا دارم خانواده‌ام رو رها میکنم و از ایران میرم. در حقیقت حمایت کردن یعنی این خطرها رو ببینیم اما اجازه هم بدیم که فرزندمون اونها رو تجربه کنه، همونطوری که ما خودمون هم توی زندگی اشتباهاتی داشتیم. و مهاجرت لزوما تصمیم درستی نیست، اما نباید اجازه بدیم ترس خانواده تصمیم فرزند رو تحت تاثیر قرار بده. اگر شما هم بین نگرانی خانواده و تصمیم مهاجرت گیر کردید، این ویدیو رو براشون بفرستید و باهاشون صحبت کنید و اگر نیاز هست از یک مشاور آگاه کمک بگیرید.